با نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان، سلام عرض می‌کنیم خدمت همه شما عزیزان. امیدوارم هر جا هستین حالتون خوب باشه و خیلی هم ممنون و متشکریم که با نظرها و پیشنهادها و البته انتقادهای سازندتون سرخط رو همراهی می‌کنین. خب می‌بینم که از سنگ و چوب صدا در اومده و همه دارن در مورد عضویت ایران در بریکس صحبت می‌کنن، اما یه عده دیگه انگار لال شدن. اجازه بدین تو این برنامه این جماعت رو بیشتر فشاری کنیم. با این تصویر جالب از استقبال رئیسی در آفریقای جنوبی شروع می‌کنیم. تصویر مردی که تحقیرش کردن که 6 کلاس بیشتر سواد نداره، زبان دنیا بلد نیست، ولی حالا با همین 6 کلاس سواد عضو رسمی سازمان همکاری‌های شانگهای شد و الانم که بریکس. جا داره همینجا یادی بکنیم از این تیتر و خبر تاریخی. ظریف در کلاب هاوس نامه ورود ایران به شانگهای را در اردیبهشت ماه دریافت کردیم. این واقعیت است. می‌خواهید سوورسازی بکنید نوش جان، اما خودتان باورتان نشود. بله دوستان، همینی که ایشون میگه حقیقته. اصلا حالا که بحثش شد اجازه بدین اینم با هم دیگه ببینیم. احتمالاً شما هم یادتون میاد این کانال تلگرامی که معرف حضور همه هست نوشته که چرا چین از ایران دعوت نکرد؟ چین از ایران برای شرکت در نشست مجازی بریکس پلاس دعوت نکرد. چین روز پنجشنبه میزبان نشست مجازی وزرای خارجه بریکس پلاس بود، اما در حالی که از وزرای خارجه عربستان، امارات، کویت، قزاقستان، تایلند، مصر، آرژانتین، سنگال دعوت شده بود، از وزیر خارجه ایران دعوت نشد. این نخستین جلسه بریکس پلاس با کشورهای غیر عضو و برخوردار از پتانسیل عضویت بود که تحت عنوان تقویت نقش کشورهای در حال توسعه، آزادسازی بازارهای نوظهور و توسعه اصلاحات بین المللی برگزار شد. برزیل، روسیه، هند، چین و آفریقای جنوبی اعضای بریکس هستند. حالا این یه تیکش خیلی جالبه دوستان. ظاهرا ریسک بالای کار اقتصادی با ایران، ابهام در سرانجام مذاکرات، اوضاع نابسامان اقتصادی در داخل، عملاً دوستان ایران از جمله روسیه و چین را هم از به بازی گرفتن ایران در پیمان‌های چند جانبه مهم ناامید کرده. راستی احیاناً آقای ظریف نمی‌خواد بگه کارهای عضویت در بریکس رو هم سال آخر انجام داده بود، فقط امضاش مونده بود که رئیسی با یه صلوات امضاش کرده، یا مثلا بگه روحانی از قبل بریکس رو خسته کرده بود، رئیسی ضربه فنیش کرد. باشه، این هم بزنید به حساب اون شیخ که از صندلیش جدا نمیشد. ببین اصلا هوا ابری، آفتابیه، چجوریه. بگذاریم آقا، گذشته ها گذشته، مهم زمان حال و آینده ایرانه. راستی تهیه کننده داره از اون پشت اشاره میکنه که واسه این عکسی که داریم مشاهده میفرمایین یه اسم بذارین. اما حالا بریم یه نگاهی بندازیم به مهمترین دیدار در حاشیه این اجلاس، دیدار صمیمی آقای رئیسی و رئیس جمهور چین که حسابی ادر و نقره داغ کرده. آقای رئیسی امروز در حاشیه برگزاری 15مین نشست گروه بریکس در دیدار شی جین پینگ رئیس جمهور چین، عضویت ایران در بریکس رو موجب تقویت رویکردهای اصولی این گروه از جمله مخالفت با یک جانبه گرایی آمریکا دانست. رئیس جمهور با اشاره به توافقات جاری میان ایران و چین، اجرای توافق‌ها در چارچوب همکاری‌های راهبردی 25 سال دو کشور رو مورد تاکید قرار داد. شی جین پینگ رئیس جمهور چین هم در این دیدار با تبریک عضویت ایران در بریکس گفت عضویت ایران در بریکس موجب تقویت رویکردهای اصولی این گروه از جمله مخالفت با یک جانبه گرایی آمریکا است. چین آماده تقویت همکاری‌های دو جانبه و توسعه همکاری در بسترهای مختلف برای تقویت روند چند جانبه گرایی است. خانم ها، آقایان، هیئت های محترم عالی رتبه، دوستان رسانه، در ابتدا مایلم خرسندی خودم رو اعلام بکنم از اینکه اینجا هستم و تشکر بکنم از رئیس جمهور محترم آفریقای جنوبی به خاطر میزبانی بسیار عالی از نشست بریکس. خب ما در این نشست در خصوص مسائل مختلف تبادل رأی و تبادل نظر کردیم و نهایتاً به جمع‌بندی رسیدیم و بیانیه صادر شد که در این بیانیه پذیرش اعضای جدید از جمله جمهوری اسلامی ایران، اتیوپی، مصر، عربستان سعودی، آرژانتین و امارات عضویتشون به رسمیت شناخته شد و به خانواده بریکس ملحق شدند. بریکس شامل کشورهای بسیار مهمی است و این کشورها مسئولیت توسعه و ثبات در دنیا رو میان یکدیگر تقسیم کردن. مایلم به نمایندگی از چین تبریک بگم به اعضای جدیدی که به بریکس پیوستن و همچنین تشکر بکنم از زحماتی که ریاست فعلی بریکس و رئیس جمهور آقای رامفوزا، رئیس جمهور محترم آفریقای جنوبی انجام دادن
ما این ورود اعضای جدید رو بسیار مهم میدونیم و این کمک خواهد کرد به تقویت قدرت بریکس و همچنین مایلم واقعا تشکر بکنم از زحماتی که از سوی آفریقای جنوبی انجام شده. این عضویت اعضای جدید و گسترش بریکس نشون میده که اعضا چقدر اراده دارن برای گسترش بریکس و همچنین در واقع تقویت کشورهای در حال توسعه. ما این اقدامات رو تقدیر میکنیم و به اهمیت اونها واقف هستیم و معتقدیم که آینده برای بریکس و کشورهای جدید روشن خواهد بود. از توجه شما سپاسگزارم. راستی این دوتا عکس براندازسوز هم باشه واسه اون جماعت زبان دنیا بلد. دیدار و گفتگوی دوستانه فیصل بن فرهان وزیر امور خارجه عربستان سعودی با رئیس جمهور در حاشیه اجلاس بریکس و دیدار رؤسای جمهور ایران و برزیل. یعنی هرچی با دوستان در اتاق فرمان داریم رصد میکنیم، حتی یه اصلاح طلب راجع به بریکس حرف نزده، سکوت کامل حاکمه، هنوز دستور خاصی بهشون نرسیده، بعد میگن خطدهی فکری نداریم. اینو همینجا ببینیم، کی گفته عکس ها صدا ندارن؟ دیگه شما هرچی میخواین زیر همین ویدیو در مورد این تصویر، البته با رعایت یه سری مسائل، برامون کامنت کنین لطفاً. و اما در انتهای این ویدیو هم بریم سراغ دستاورد فوق استراتژیک ایران، موتور توربوجت طلوع 5. موتور توربوجت طلوع 5 یا تی 5 با کاربرد مشابه موتور طلوع 4 ساخته شده. در باب مقایسه تراست این موتور نسبت به طلوع 4 3450 نیوتن با افزایش حدود 30% همراه بوده و به 4200 الی 4400 نیوتن رسیده. همچنین مصرف سوخت این نسخه هم نسبت به طلوع 4 کاهش داشته. در یک نمونه عملیاتی جایگزینی موتور طلوع 4 با طلوع 5 در پهباد کرار هدف، بیشینه سقف پروازی اون رو از 30000 به 43000 پا افزایش داد که جهت تست نسل دوم سامانه پدافندی باور 373 مورد استفاده قرار گرفت تا کور شود هر آن که نتواندید. خیلی ممنون و متشکرم عزیزان که تا انتها با ما همراه بودین. لطفاً لایک و سابسکرایب ها فراموشتون نشه و سعی کنین این ویدیو رو واسه دوستاتون هم بفرستینش. تا یه ویدیوی دیگه در پناه حق باشین.